سلام و درود، خوش اومدید به یه قسمت متفاوت از چنل یوتیوب من. امروز من یه کار خیلی از نظر خودم واقعا قشنگ میخوام انجام بدم، ان شاءالله که شما هم دوست داشته باشید. امروز من نسبت به اون ویدیو قبلی که بهتون گفتم همه وسایلمو جمع کرده بودم و لباسای اضافیمو همه رو تو بگ گذاشته بودم، تصمیم گرفتم که تمام اون بگایی که لباسای نو و سالم و زمستونی حالا یا کوچیک شده یا حالا بعضی جاش چه میدونم یه پاره و در رفتگی داشتش که درستش کردم یا مثلا چند بار پوشیدم دیگه نمیپوشیدم و گذاشتم که بدم به آدمایی که به این لباسا احتیاج دارن، یعنی همون نیازمندان. اینجا مثل ایران نیستش که تو کوچه زیاد حالا این آدما باشن بخوای بری بهشون بدی، چون خود دولت هم خیلی بهشون کمک میکنه و کلا جاهای مخصوص دارن و زیاد هوملس هم تو خیابون نیست، میان جمعشون میکنن. مثل ایران اونقدی نیستش، ولی ما یه باکسایی داریم اینجا که اسمش دونیشن باکس هستش و شما میرید اون لباسایی که دارید و میندازید اونجا و حالا خودشون میدن به اون مستحقا و نیازمندان. منم امروز تصمیم گرفتم برم این بگا رو بندازم توی اون لباسا رو بندازم تو اون بگا. انقدر آدم رد شد توی 5 ثانیه لباسا رو بندازم تو اون بگا. این مثلا توش کیفا رو گذاشتم، کلی کیفه و واقعا هم کیفای نوعه به خدا، یعنی نوع که دروغ چرا، مثلا یه بار دو بار استفاده کردم ولی من مطمئنم استفاده نمی کنم. مثلا از کیف ورزشی از تا کیف بیرون رو حالا دیگه بازش نمی کنم. این اگه یا حضرت خدا کنه پاره نشه. یک این یکی سویشرت و هودی. وای بچه من خیلی با این خاطره خوب تو ایران دارم، ولی این سویشرت و هودی و مثلا ستای ورزشیه که من خیلی پوشیدم، حالا نمیپوشم ولی سالمه. اللهم ای خدا ممنون برای این روان سالم. خیلی سنگینه. نه میخوای ثوابش برسه به تو. ولی گذاشتم بالا پلا تو ببری تو پاهم ماشین بذاری. خب این مخلوطیه. آها نه، اینم پیرن و نیمتنه و این چیزاست. این پیرن و نیمتنه است. آها اینم شلوار جینه، اینم شلوار لی و این چیزاست. یس بذار منم کمک کنم. آخ نمیشه یه دستی. ماشین خالیه ولی آخ بچه عاشق کوچه‌مونم، خیلی خوشگلم. دست شما درد نکنه. من امکان میدم هر لحظه این پارشه. خیلی زنگی، خیلی. ببین یعنی این یوتیوب لایک و سابسکرایب نداره وزن به این سنگینی. واسه اونجا یه لحظه داره فیلم میگیره. نه اشکام فهمیدم. اوکی آخرین بسته رو بیاریم. این همسایمون خدا شاهده میگم 3 ساله این حیاط خونه ما، میره تو حیاط خونه ما. 3 سال این ماشین اینجاست تکون نخورده. بعد یه ماشین خیلی خفنیه چون اونورش تخت و این چیزا هم میشه، خیلی باحاله. حالا بزن مرسی عشق سویشو بزنم. You ready to bounce? Yes. عقیده دیگه هم من دارم که بده بره میاد. یعنی شما مثلا کلی لباس داری، هی نگه می‌داری میگی من شاید استفاده کنم، شاید بپوشم، ولی خب میبینی که نه استفاده نمی کنی. ولی وقتی میدی میره یکی که لازم داره استفاده میکنه، یه دفعه میبینی چیزای خفن‌تر خدا برات آورد تو زندگیت. به خدا این نظر منه. مطمئنم میگم انقدر تو ایران آدمای خیر و اینا زیادن که اصلا خیلی عادی شده. حتی غذا
اینم بچه ها این پلازایی که بهتون گفتم، نانوایی گندم. اصلا ما دنیا اومدیم که به بقیه کمک کنیم. سرویس. بله آشکار. Which one؟ این بره بریم اینجا با پارک کنیم. حالا مامانم که گفت باکسای اینجاست ولی Right there. این I think so. used clothing. Yeah, shoes and belt. Yes. خب من خیلی بزرگتره. تو کل باکس رو پر میکنی. اصلا باکسم تو این سوراخش جا نمیشه آشکا. That's what she said. بذار ببینیم حالا. خب این اون باکسیه که گفتم. این تو این باکسه میندازم بعدش هم حتما میان اونو باز میکنم. شورته یارو. ببینم که باید بریم لوکیشن. چندش شورته یارو زد بیرون. منو بگو چه بسته بندی تمیز کردم. برند روی ویتون. برو لوکیشن بعدی چه بکنیم این تو. پره. وای بیپ بذارد اینطور. خب کیا میگه یکی دیگه هم هست سر یانگو الگین میلز. خیلی نیکوکارن توی البته از شورتشون بچه شورت که دیگه نذارین یه چیز شخصیه. خشتک یارو اومد تو دور ماماندوز چارخونه مثلا. آره نه خیلی کریسمسی بود. وای خدا شب ولنتاین دی دوستمون هزینه کرده بود. آقا این درست خدایی چی بگی آدم؟ مردم هم نه به خدا مردم نیستم. مثل اینکه رسید. چقدر اتوبوس مدرسه بود. اوکی تو این پلازا رسیدیم. بریم کجاشه. جا داره مسکه. آره دیگه. Pull handle down. چقدر شیکه. اوکی بریم. من وای خیلی حس خوبیه. میخوام اینا رو بندازم ولی خدایی حالا چقدر میگم. بذار گره بزنم درشو. گره داره. نه خیر. 6.5 hours later. رفت میکنه این بازی. بعدی این کاپشن گندهاشو جدا جدا میذارم. الان میفهمم اون بنده خدایی که شورتش رو انداخته بود اینجا چرا این کارو کرد. ولی دقیقا هم این کیسه لباسای خوبه قشنگ. لباسای گرم. آره احساس میکنم نمیره هم. یعنی هر چی داشتم و نداشتم دارم میدم فکر کنم. این شلواره باورم نمیشه نوه. نه خودم میندازم الان سبک شد. الان خیلی حس خوبی دارم. الهی خدا قبول کنه و از ته دل میخوام الهی خدا اینا رو برسونه به دست کسایی که واقعا نیاز دارن و به کارشون بیاد. شده 1 ساعت و دیگه بده بره دیگه. بده 6 همین بود. دوستتون دارم. سابسکرایب یادتون نره. حتما شما هم هر چیز اضافه دارید یا هر چیزی که کوچیک شده به خدا میگم بهت اصلا فکر میکنی شاید به درد بخوره حتی بده بره. فضات باز میشه. آرامشت بیشتر میشه و کلی برکت میاد تو زندگی. تو خدا بیشترش رو میده بهت. دوستتون دارم. سابسکرایب یادتون نره.
میکنم.